بانی معرفت. این منظومه به معارف پروری نامدار عصر 21 عالمه مشهور دور امینه شرف الدین و بخشیده شده است. امینه جان امینه قصیده. تو زاده ای سمرقند، زبان از شیرین از قند، به پیر و برنا دلبند. امینه جان امینه زیباترین دلبری، دلی مرا میبری، تازه ترین گوهری. امینه جان امینه بانی بی آزاری، عقل رسا داری، در زندگی هوشیاری. امینه جان امینه فعلی مردانه داری، از دشمن ترس نداری، دلی مردانه داری. امینه جان امینه دیداری تو آفتاب است، در شب تار مهتاب است، عاشق تو بیخواب است. امینه جان امینه قامت زیبایی تو، چهره رعنایی تو، زبان شیوایی تو. امینه جان امینه عالمی برجسته ای، به علم کمر بسته ای، خجسته گلدسته ای. امینه جان امینه در میدان جسارت داری تو اقامت، ارزنده است مقامت. امینه جان امینه جهل تو رستمانه، رجوع تو مردانه، مهر تو مادرانه. امینه جان امینه اثرهایت پر قیمت، پر از پند و از حکمت، نشان زیب و زینت. امینه جان امینه شاگرد بسیار داری، از آن در افتخاری، هیچ کمی نداری. امینه جان امینه این بود سولتی تو، این بود دولتی تو، بخت و سعادتی تو. امینه جان امینه زهی هزار ساله ها، چو تخم گلداله ها، دور از آهو ناله ها. امینه جان امینه حرمتی تو بی حساب، مظفری به هر باب، هر حرفی تو یک کتاب. امینه جان امینه تو معشوقی خدایی، در زندگی با مایی، یک دوست بی همتایی. امینه جان امینه دختری تاجیک هستی، مادری تاجیک هستی، در غم تاجیک هستی. امینه جان امینه تخمینه زمانی، رودابه پرشانی، فرشته دورانی. امینه جان امینه بهای تو گران است، بی خطا یک جهان است، از این زیاد گمان است. امینه جان امینه عمر تو بی خزان باد، جان تو در امان باد، شهرت صد جهان باد. امینه جان امینه بر تو اسد دعاگوی، بر تو اسد ثناگوی، دارد تو را جستجوی. امینه جان امینه